درون معبد هستی، بشر در گوشه محراب خواهش‌های جان افروز نشسته در پس سجاده صد نقش حسرت‌های هستی سوز. به دستش خوشه پربار تسبیح تمناهای رنگارنگ، نگاهی می‌کند سوی خدا از آرزو لبریز. به زاری از ته دل یک دلم می‌خواست میگوید، شب و روزش دریغ رفته و ای کاش آینده است. من امشب 7 شهر آرزوهایم چراغان است، زمین و آسمانم نور باران است. کبوترهای رنگین بال خواهش‌ها بهشت پرگل اندیشه‌ام را زیر پر دارند. صفای معبد هستی تماشایی است، ز هر سو نوشخند اختران در چرچراغ ماه می‌ریزد. جهان در خواب، تنها من در این معبد، در این محراب. دلم می‌خواست بند از پای جانم باز می‌کردند، که من تا روی بام ابرها پرواز می‌کردم. از آنجا با کمند کهکشان تا آسمان عرش می‌رفتم. در آن درگاه درد خویش را فریاد می‌کردم، که کاخ 100 ستون کبریا لرزد. مگر یک شب از این شب‌های بی فرجام، ز یک فریاد بی هنگام، به روی پرنیان آسمان‌ها خواب در چشم خدا لرزد. دلم می‌خواست دنیا رنگ دیگر بود، خدا با بنده هایش مهربان‌تر بود. از این بیچاره مردم یاد می‌فرمود. دلم می‌خواست زنجیری گران از بارگاه خویش می‌آویخت، که مظلومان خدا را پای آن زنجیر ز درد خویشتن آگاه می‌کردند. چه شیرین است وقتی بیگناهی داد خود را از خدای خویش می‌گیرد. چه شیرین است، اما من دلم می‌خواست اهل زور و زرناگاه ز هر سو راه مردم را نمی‌بستند و زنجیر خدا را بر نمی‌چیدند. دلم می‌خواست دنیا خانه مهر و محبت بود. دلم می‌خواست مردم در همه احوال با هم آشتی بودند، طمع در مال یکدیگر نمی‌کردند، کمر بر قتل یکدیگر نمی‌بستند. مراد خویش را در نامرادی‌های یکدیگر نمی‌جستند. از این خون ریختن‌ها، فتنه‌ها پرهیز می‌کردند. چو کفتاران خون آشام کمتر چنگ و دندان تیز می‌کردند. چه شیرین است وقتی سینه‌ها از مهر آکنده است. چه شیرین است وقتی آفتاب دوستی در آسمان دهر تابنده است. چه شیرین است وقتی زندگی خالی ز نیرنگ است. دلم می‌خواست دست مرگ را از دامن امید ما کوتاه می‌کردند. در این دنیای بی آغاز و بی پایان، در این صحرا که جز گرد و غبار از ما نمی‌ماند، خدا زین تلخ کامی‌های بی هنگام بس می‌کرد. نمیگویم پرستوی زمان را در قفس می‌کرد. نمیگویم به هر کس بخت و عمر جاودان می‌داد. نمیگویم به هر کس عیش و نوش رایگان می‌داد. همین 10 روز هستی را امان می‌داد. دلش را ناله تلخ سیه روزان تکان می‌داد. دلم می‌خواست عشقم را نمی‌کشتند. صفای آرزویم را که چون خورشید تابان بود می‌دیدند. چنین از شاخسار هستیم آسان نمی‌چیدند.
گل عشقی چنان شاداب را پرپر نمی کردند، به باد نامرادی ها نمی دادند، به صد یاری نمی خواندند، به صد خواری نمی راندند. چنین تنها به صحراهای بی پایان اندوهم نمی بردند. دلم می خواست یک بار دیگر او را کنار خویش، به یاد اولین دیدار در چشم سیاهش خیره می ماندم. دلم یک بار دیگر همچو دیدار نخستین پیش پایش دست پا می زد. شراب اولین لبخند در جام وجودم های هو می کرد. غم گرمش نهانگاه دلم را جستجو می کرد. دلم می خواست دست عشق چون روز نخستین هستیم را زیر و رو می کرد. دلم می خواست سقف معبد هستی فرو می ریخت. پلیدی ها و زشتی ها به زیر خاک می ماندند. بهاری جاودان آغوش وا می کرد. جهان در موجی از زیبایی و خوبی شنا می کرد. بهشت عشق می خندید، به روی آسمان آبی آرام پرستوهای مهر و دوستی پرواز می کردند. به روی بام ها ناقوس آزادی صدا می کرد. مگو این آرزو خام است، مگو روح بشر هموار سرگردان و ناکام است. اگر این کهکشان از هم نمی پاشد، وگر این آسمان در هم نمی ریزد، بیا تا ما فلک را سقف بشکافیم و طرحی نو در اندازیم. به شادی گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم.